خیابان الماسیه یا باب همایون. خیابان باب همایون از خیابان‌های عمده و مهم دارالخلافه تهران بود. این خیابان از شمال به جنوب نیمه شمالی ارگ را به 2 قسمت تقسیم می‌کرد و میدان توپخانه را در خیابان دربندرون مربوط می‌ساخت. و چون درست در محاذی باب همایون یا سردر الماسیه واقع شده بود، به همین جهت به خیابان باب همایون یا خیابان الماسیه معروف شده بود. این خیابان در گذشته کوچه‌ای تنگ و کم عرض بود، به همین جهت به آن توجهی نمی‌شد و اکثراً هم ناپاک و کثیف بود. در سال 1288 هجری قمری محمد رحیم خان علاءالدوله آن را به صورت خیابان عریض درآورده، مغازه‌ها و دکان‌های منظم و نظیفی در 2 طرف آن ساخت. 4 بدنه و سقف باب همایون تماماً از سنگ خارجی بود که حوض‌هایی داشت که دائما از آنها آب جاری و 4 طرفش گلکاری شده بود. هنگام عصر در میدان باب همایون 2 دسته موزیک مشغول نواختن مارش می‌گردیدند. در 2 طرف این خیابان چنارهای بلند یک اندازه بود که از عهد صفویه به جا مانده بود و شاخه‌های آن در عرض خیابان سر در آغوش یکدیگر کرده در تابستان آنجا را خرم می‌کرد و فضای دلانگیز به وجود می‌آوردند. در خیابان باب همایون بناها و ساختمان‌های دولتی چندی وجود داشت که تدریجاً آنها را خراب کرده به جایشان بناهای دیگر ساختند. مشهورترین این بناها عبارت بودند از مدرسه نظام، قورخانه، مجمع الصنایع و مسجد مهد اولیا. مجمع الصنایع تقریباً در پشت مسجد اولیا در ابتدای خیابان قرار داشت و به حجره‌های متعددی تقسیم می‌گردید و استادان و شاگردان در آنجا به صنایع و پیشه‌های گوناگون سرگرم بودند.